سلام، حالت چطوره؟ امشب میخوام ببرمت به فضای رویاها، جایی که شب با قصه آغاز میشه و با راز تموم. پس بشین و آروم بگیر، یه نفس عمیق بکش و بذار صدای من تو رو ببره به دنیای 1001 شب. میدانی 1001 شب یعنی چه؟ نه، منظورم فقط اسم کتاب نیست. میدانی گاهی یک شب، فقط یک شب، میتواند سرنوشت 1000 زن، 1000 خانه، 1000 نسل را نجات بدهد؟ میدانی گاهی قصه دیگر قصه نیست، سلاح است؟ اگر تا آخر با من باشی این را خودت خواهی دید. روایت 1001 شب روایت خشم است، خشم و زخمی که مثل آتش در اتاق بسته میماند و نفس را کوتاه میکند. این روایت تنهایی است، این روایت خیانت است، ولی از دل همین تاریکی زنی بلند می شود که با محبت، با قصه، با آرام قصه گفتن در دل شب شمشیر را عقب می زند و انسانی را از دیو خشم نجات می دهد. و من از تو یک چیز می خواهم، تا آخر بمان، چون اگر فقط آغاز را بشنوی فکر می کنی با یک پادشاه بی‌رحم طرفیم و یک دختر زیبا، ولی اگر تا آخر بمانی خواهی دید که این فقط یک ماجرا نیست، این نقشه است، نجات است و اعتراف است به اینکه کلام از تیغ تیزتر است. اکنون بشنو، در روزگاری بس دور، در سرزمینی که نامش در گذر قرنها گم شد و فقط آوازش در لابلای کتابها مانده، دو برادر بودند، دو برادر پادشاه. یکی را شهریار می‌خواندند و در بعضی روایت‌ها و نسخه‌های کهن او را شهرباز نوشته‌اند و دیگری را شاه زمان. شهریار یا همان شهرباز پادشاه بزرگتر بود، قلمرو او گسترده تر بود، تا جایی که سحر میزد و خورشید از افقش بالا می آمد. تالارهای او از زر و لاجورد ساخته شده بودند، سقف‌ها نقش و نگار داشت، ستونها با حریر و پرنیان پوشیده بودند و اگر نسیمی از شب در تالار می‌دوید پرده‌ها مثل موج‌های آب می‌رقصیدند. هر جا که می نشست صفی از امیران و وزیران با دستهای بسته بر سینه کمی عقب‌تر ایستاده بودند. هیچ کس پیش از او سخن نمی گفت، هیچ کس پیش از او نمی نشست، هیچ کس به چشمان او خیره نمی شد مگر با اجازه. شاه زمان اما برادر کوچکتر بود، او نیز پادشاه بود، نه امیری در سایه برادرش. سمرقند و پیرامونش در اختیار او بود، شهری پر رونق، بازارها پر از ادویه و رنگ و پارچه، بوی دارچین و فلفل و چرم دباغی شده، گلدسته‌ها و کاروان‌هایی که از بامداد تا شامگاه می آمدند و می رفتند. شمار غلامانش بسیار بود، خزانه‌اش آکنده بود، نامش هر جا که می رفت احترام می آورد.
اما با همه اینها چیزی در میان این دو برادر بود که از طلا و سپاه هم قوی تر بود: اعتماد. چقدر در این روزگار چیزی به اسم اعتماد واقعی دیده ای؟ اعتماد آنقدر که اگر برادرت تو را صدا کند، تو پادشاهی خودت را رها کنی و راه بیفتی فقط برای اینکه در آغوشش بنشینی و بگویی: برادر، من اینجا هستم. این دو برادر همان گونه بودند، نه حسد نه رقابت. آنها مثل دو دسته یک تن بودند. روزی شاه زمان با خود گفت: مدت بسیار گذشته، من دلم برای برادرم تنگ شده. تاج و تخت باشد، خزانه باشد، ولی من باید بروم و او را ببینم. پس فرمان داد هدایا آماده کنند: صندوقچه های خاتم، اسب های اصل نجیب، شمشیر دمشقی، حریر آبی و زیورهایی که فقط پادشاه را با آن هدیه می کند. کاروانی آراستند. مردم دربار آماده شدند. نغارچیان منتظر فرمان بودند. قرار شد فردا پیش از روشن شدن آسمان از سمرقند بیرون بزنند و راه بیفتند و به سوی برادر بزرگ بروند. اما همیشه در قصه آنچه سرنوشت را عوض می کند یک امای کوچک است. شاه زمان و همراهانش حرکت کردند و شب در راه اتراق کردند. نیمه شب شاه زمان ناگهان چیزی را به یاد آورد. یادش آمد هدیه‌ای ظریف از اندرون جا مانده. شاه زمان از بیم آنکه بگویند پادشاه فراموشکار شده، بی سر و صدا فقط با یکی از ملازمین به قصر برگشت، بی جار و بی جنجال، بی نگاه دربانان و غلامان. پادشاه بزرگ در نیمه شب آرام برگشت به قصر خودش و کاش هرگز بر نمیگشت. تا حالا لحظه ای را دیده ای که قلبت از وسط به دو نیم شود؟ لحظاتی قبل یک نفر هستی و لحظه بعد کس دیگر. این همان لحظه بود. شاه زمان آرام پا به اندرونی گذاشت. صدایی شنید، نه فریاد، نه گریه، خنده پنهانی زن و مردی که خیال می کنند هیچ کس نمی شنود. خنده ای آرام در ساعتی که نباید صدای خنده باشد. او نزدیکتر شد، سایه ها را دید، تردید نکرد، پرده را کنار زد و در آن لحظه دید همسر خودش، ملکه سمرقند، زنی که بر دست او سوگند وفاداری خورده بود، در آغوش غلامی سیاه آرمیده است. نه خیال کنی که شاه زمان داد زد. نه، بعضیها در آن لحظه میزنند، میکشند، میشکنند، ولی او یخ زد. این یخ زدن فقط سردی نبود، این لحظه است که روح یک انسان منجمد می شود و دیگر جهان برای او همان جهان قبلی نیست. همانجا شاه زمان ایستاد و نگاه کرد. به جای اینکه برود و جار بزند و دادگاه راه بیندازد و به خون بکشد، فقط ساکت ماند. توی سینه‌اش چیزی شکست که صدا نداشت و بعد
بدون آنکه هیچ کس را بیدار کند برگشت. به کاروان برگشت و هیچ کس نفهمید که او در آن نیمه شب چه دیده. صبح وقتی سپیده زد و نقاره ها برای حرکت کوبیده شد و پرچم ها بالا رفت، او سوار اسب بود، اما نه با همان نگاه دیروز. چهرهش ترک خورده بود، انگار در یک شب پیر شده باشد. شبی گذشته بود، شبی که شاه زمان در سکوتی سنگین پرده ای را کنار زد و جهانش شکست. اکنون دل شکسته و خاموش، سوار بر اسب نشسته و راهی دیاری است که در آن هنوز برادرش شهریار با تاجی از غرور بر تخت نشسته است. او می رود و هیچ کس نمی داند این سفر آغاز انتقامی است که بوی خون می دهد. سپیده دمید، کاروان شاه زمان از مرزهای سمرقند گذشت. اسبان با زنگوله های نقره‌ای آرام در مه حرکت می کردند. شاه زمان خاموش بود، نه با وزیر سخن گفت و نه با همراهان. فقط گاه به گاه چشمانش را می بست تا تصویر آن پرده، آن سایه، آن خنده دوباره پیش چشمش نیاید. اما می آمد، بارها و بارها. چند روزی گذشت تا به قصر شهریار رسید. پادشاه بزرگتر با شکوهی که چشم را خیره می کرد بر تخت نشسته بود. وقتی خبر رسید برادر کوچکش آمده، برخاست تا او را در آغوش بگیرد. و آن آغوش گرم بود، اما شاه زمان درونش سرد بود. او نمیخواست چیزی بگوید، اما شهریار از چهرهش فهمید غمی پنهان دارد. پرسید: ای برادر، تو را چی می شود که اینسان رنگت پریده و سخن نمیگویی؟ شاه زمان گفت: چیزی نیست، اندکی رنج سفر است. و خاموش ماند. شبها را در خلوت می گذراند، در تالاری جدا، تنها، بیخواب، اما دل بیقرار بود و همان بیقراری سرنوشت را رقم زد. شهریار که نگران برادر بود، بعد از گذشت چند روز دوباره از برادر پرسید: این چند روز نگاهت می کنم و تو را زیر نظر دارم. می دانم که حتما حادثه ای افتاده که کوچک نیست. ای برادر، سفر که اینطور آدم را نمی شکند. رنگت مثل کسی است که از بستر بیماری برخاسته. چشمهایت خواب ندارد. چه دیده ای؟ شاه زمان گفت: چیزی نیست برادر، خسته‌ام، فقط خسته‌ام. تو اگر جای شهریار بودی باور می کردی؟ اگر عزیزت را ببینی و بفهمی چیزی در دلش فرو ریخته، رهایش می کنی؟ شهریار رهایش نکرد. روزها گذشت، ولی شاه زمان نمیخورد، نمی نوشید، نمی خوابید، نه به موسیقی واکنش داشت، نه به خنده بزم، نه به شکار. بدنی که فقط نشسته، اما روحش جای دیگری است. شهریار برای تغییر حال برادر برنامه شکار ترتیب داد. روزی که خواستند به شکار روند، دید برادر آماده نیست. فرمان داد: برادرم را بیدار نکنید، بگذارید آسوده بخوابد. و با سپاهیان بیرون رفت.
اما ساعتی بعد نسیمی گرم از باغ برخاست، پرده‌ای کنار رفت و از اتفاق شاه زمان چشم گشود. از پنجره نگاه کرد و دید همان صحنه را، همان خیانت را، این بار در قصر برادر. زن شهریار در کنار غلامی ایستاده، خندان در سایه درخت انار. غلامان و کنیزکان دیگر نیز در گوشه باغ در آغوش یکدیگر. بازی بی پرده خیانت در خانه پادشاه. شاه زمان بی صدا خندید، نه از شادی، از حیرت تلخ. زیر لب گفت پس من تنها نبودم. و آنگاه که شهریار بازگشت گفت برادرم، سفری کنیم تا دلم آرام گیرد. شهریار پذیرفت و دو برادر بر اسب‌ها نشستند و رفتند. روزها در دشت و کوه گشتند تا رسیدند به لب دریا. در ساحل نشستند و هر دو به فکر فرو رفتند. در همان هنگام ناگهان از دل آب دیوی سیاه پیکر برآمد. صندوقی به دست داشت، آن را گشود و از میانش زنی زیبارو بیرون آمد. دیو او را به سایه‌ای برد و گفت بخواب تا من بروم. و چون رفت زن دو برادر را دید و با نگاهی که از راز پر بود صدایشان زد. زن گفت میدانم چه در دل دارید. من از دیو به بندم، شما از خیانت. اما بدانید هیچ زنی در جهان اگر خواسته شود وفادار نمیماند. و سپس از جیبش گردنبندی بیرون آورد که بر هر حلقه‌اش نام مردی بود که با او در خفا بوده. آن را پیش روی دو پادشاه انداخت و گفت ببینید دیو مرا در صندوق پنهان می کند، اما باز هم راهی می یابم. چگونه از زنی که آزاده است وفا خواهید دید؟ و آنجا بود که شاه زمان لب به سخن گشود و آنچه دیده بود برای برادرش گفت. شهریار و شاه زمان حیرت زده و تلخ دل بازگشتند. اما در بازگشت دل شهریار دیگر همان دل نبود و گفت بسیار خوب، اگر این را که میگویی راست باشد من دیگر همان آدم دیروز نخواهم بود. فردا سحر جار میزنیم که من به شکارگاه میروم. با طبل و سرنا و جمع لشکر از شهر بیرون میزنم تا همه ببینند پادشاه رفته است. تو در قصر بمان، من نیمه شب بی صدا برمیگردم. اگر آنچه گفتی باز هم رخ دهد، اگر باز هم در باغ من در نبود من آنچه نباید باشد، از آن لحظه به بعد خون روی زمین میریزد و این خون دیگر بند نخواهد آمد. صبح روز بعد همان شد. نغاره ها نواختند، سرناها فریاد زدند پادشاه به شکار می رود. پرچم ها بالا رفت، اسب های جنگی زره بسته شدند، شمشیرها براق بود. دربار نگاه می کرد که پادشاه با شکوهی بسیار چون تندر از شهر خارج می شود. همه چیز آنطور نیست که وانمود می کنند. شهریار تا حدی بیرون شهر رفت. اردو زدند، خیمه ها را برافراشتند، سپاهیان سرگرم شدند.
شب که افتاد و آتش‌ها برپا شد و همه گمان کردند امشب پادشاه بیرون شهر شبمانی می کند، او شهریار شاه بزرگ در تاریکی بی صدا به قصر برگشت، نه با آن شکوه، نه با طبل و سرنا، در لباس ساده تر با چند نفر محرم جان. از پس درهای پنهان قصر بی آنکه دربانان بفهمند داخل رفت، از راهروهای خاموش گذشت، سایه به سایه حرکت کرد تا رسید به همان باغی که شاه زمان نشان داده بود. در میان شاخه‌های انبوه و پرده‌های آویخته و نور لرزان مشعل‌ها دید همان که برادرش گفته بود، ملکه خودش، نه با حجب و نه با خجالت، کنار غلامی از سیاهان در آغوش او. ندیمه ها در پیرامون خنده زنان، سخنانی که نه برای گوش شاه است و نه برای گوش خدا. اگر تو جای او بودی چه می کردی؟ اگر پادشاهی بودی که همه جهان به تو سجده می کرد و می فهمیدی که نزدیکترین حریم تو، همان که باید مقدس ترین باشد، شکسته شده، دلت چه می شد؟ عقلت چه می شد؟ در همان لحظه شهریار دو چیز را با هم از دست داد: اعتمادش به زن و اعتمادش به دنیا. او برگشت، نه فریاد زد، نه همانجا شمشیر کشید. او در آن لحظه داشت چیز دیگری می ساخت، قانون می ساخت. وقتی به خیمه‌گاهش رسید، جایی که سپاه خیال می کرد پادشاه در صید آهو و شکار شیر است، دیگر آن مرد دیروز نبود. چشمش سرد شد، صدایش سرد شد و در دلش فکری بود که اگر بخواهی بدانی چرا 1001 شب پدید آمد، باید این فکر را بشنوی. باید بدانی که در درونش نوری مرده بود. او سوگند خورد، سوگندی که مثل زهر در رگ یک ملت جاری شد. او سوگند خورد که هیچ زنی را بر تخت خود ننشاند مگر برای یک شب، و بامدادان خون او را بریزد تا دیگر خیانتی در جهان نماند. از آن پس هر شب دختری از خاندان و مردم را می آوردند. بامداد، صدای شمشیر و سکوت، تا روزی رسید که صدای گریه از خانه ها برنخاست، بلکه از شهر برخاست. هیچ مادری دختری در خانه نداشت و در این میان یکی بود، دختری خردمند، زیبا و با دلی چون آینه. نامش شهرزاد بود، دختر وزیر پادشاه، دختری که نه فقط زیبایی که دانایی را نیز در خود داشت. کتاب‌ها خوانده بود و از فلسفه و شعر و حکمت، از عشق و نیرنگ و سیاست با خبر بود. و چون دید شاه خونریز و بیخواب شده، گفت پدر، مرا به عقد پادشاه ده، من میخواهم این خونریزی را پایان دهم. وزیر گفت دخترم، این مرگ است. اما شهرزاد لبخندی زد و گفت اگر من نروم دیگران میروند، اگر من نروم قصه ها در دلها میمیرند. بگذار من بروم و با قصه خشم شاه را بخوابانم. تو او را فقط در روز دیده ای، من میخواهم او را در شب ببینم.
شب با روز فرق دارد. آدمی که در روز فریاد میزند شاید در شب فقط گوش میدهد. آدمی که در روز فرمان میدهد شاید در شب دلش میلرزد. همه سلاطین در خلوت شب کمی انسان‌تر میشوند. من به آن نقطه میروم. من میروم به همان جایی که شمشیر در هوا نیست و فریاد وزیران و طبل سپاه شنیده نمی شود. جایی که فقط صدای نفس آدم میماند و صدای یک روایت آرام. من به همان جا حمله می کنم. وزیر درمانده شد، نمی توانست قبول کند. گریه کرد، التماس کرد، گفت نکن، نرو، من نمیگذارم، تو جان منی، شهرزاد منی، تو نرو. اما شهرزاد آرامتر از پدر بود و گفت پدر، اگر هیچ کس نرود این خونریزی تا کی ادامه دارد؟ تا وقتی که هیچ دختری نماند؟ بگذار امتحان کنم، اگر مردم خب مرگ من هم مثل بقیه، اما اگر شد تو میفهمی که امیدی هست. این کلمه را یادت بماند، امید، چون تمام 1001 شب بازی دو چیز است، بازی مرگ و امید. همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم که از قسمت اول شهرزاد که همان قصه های 1001 شب هست لذت کافی رو برده باشین. حتما در کامنت ها نظرات ارزشمندتون رو برام بنویسید و پلیلیست های دیگر رو هم که پلیلیست سعدی شیرین سخن و پلیلیست کلیله و دمنه و پلیلیست ضرب المثل هاست ببینید و لذت ببرید. تنتون سالم، شبتون آروم و دلتون خوش.